من فقط میتونم بگم در مورد هر گزارش مربوط به قربانیان غیر نظامی به دقت تحقیق میکنیم. الان هر روز تلاشمونه که در سرعت عملیات تعادل برقرار بشه. نیروهای عراقی هم همینطور. اونا میدونن که هرچه سریعتر پیشروی کنن خطر بالا رفتن قربانیهای غیر نظامی بیشتر میشه و اگر هم کند جلو برن داعشی ها با غیر نظامی ها خشنتر و بدتر رفتار میکنن. بنابراین فرماندهان عملیات مجبورن توازن رو رعایت کنند. ما هم به عنوان نیروهای ائتلاف تا جایی که بتونیم بهشون مشورت میدیم. و نفیسه کوهنورد هم اکنون از اربیل با ماست. نفیسه، چطور میتونن واقعا نیروهای ائتلاف جلوی قربانیان غیر نظامی دیگر رو بگیرن، مرگ بیشتر قربانیان؟ ناجیه، ما البته اربیل نیستیم، ما در پایگاه نیروهای پلیس فدرال و نیروهای هوا نیروز عراق هستیم و همچنین نیروهای ائتلاف در این پایگاه هستند در نزدیکی موسل، جایی که عملیات رو از اینجا فرماندهی میکنن. مشکل بزرگ نبرد موسل از همون اولش غیر نظامی ها بوده و هنوز هم هست. ما اینجا شاهد جلسات متعددی بودیم که برای جلوگیری از تلفات غیر نظامی دارن انجام میدن، اما خود فرمانده هایی که اینجا ما باشون صحبت میکنیم، چه فرماندهان ائتلاف باشن چه فرماندهان عراقی، تأکید میکنن که خیلی کار سخت‌تر شده، به خاطر اینکه هم نیروهای داعش در لابلای خونه‌های غیر نظامی ها جا کردن خودشون رو و حتی تکتیراندازها از پشت بوم‌های ساخت این غیر نظامی ها استفاده میکنن، تکتیراندازهای داعش. پیدا کردن محل جلسات داعش سخت‌تر شده. به عنوان مثال الان یکی از جاهایی که تحت نظر هستش در داخل شهر موسل، جایی هستش که تعداد زیادی میدونن غیر نظامی هم هست و برای همین هم هستش که تا حد زیادی نه اینکه کامل متوقف کرده باشن عملیات رو، هم به خاطر بدی هوا تا در چند روز گذشته برای اینکه جلوگیری بکنن از همین بیشتر شدن تلفات غیر نظامی و همچنین چون دید هوایی و همچنین با بیشتر شدن خبر در مورد تلفات غیر نظامی دارن سعی میکنن که کنتر پیش برن. اینطور نیستش که جنگ کاملا ایستاده باشه. جنگ تکتیراندازها همچنان ادامه داره ناجیه، که ما یک روز رو کامل با تکتیراندازهای نیروهای پلیس فدرال گذروندیم و مشکلات اونها رو هم از نزدیک دیدیم و همچنین مشکلات خانواده هایی که در داخل به دام افتادن در نزدیکی این تکتیراندازها. آیا نیروهای ائتلاف الان هیچ چشم اندازی دارند از اینکه این جنگ چقدر دیگه ممکنه طول بکشه؟ خیلی چیز زیادی نمونده. حتی بر روی نقشه هم که نگاه بکنین، نصف بیشتر غرب موسل رو گرفتن و علاوه بر این اطلاعاتی که میرسه نشان دهنده اینه که تعداد زیادی از نیروهای داعش محلی به خصوص دیگه دارن خودشون رو بین غیر نظامی ها جا میزنن یا با خانواده هاشون سعی میکنن که بیرون بیان، اما همچنان تعدادی از نیروهای داعش خارجی در داخل شهر هستن که اتفاقا تکتیراندازهاشون بیشتر خارجی هستن ظاهرا، اونطور که فرمانده ها به ما گفتن. ولی هم بدی آب و هوا تا الان خیلی مشکل ساز بوده و هم همونطور که گفتم واقعا ما به چشم خودمون دیدیم کوچه به کوچه کسی نمیتونه، یعنی خانواده ها نمیتونن حتی بیرون بیان، خیلی هاشون در زیر زمین ها مجبورن بمونن و نگرانی از همین داره کنتر میکنه. اما میتونم بگم واقعا دیگه روزهای کمی مونده به پایان این نبرد. متشکرم از تو نفیسه کوهنورد.